به نام خدا. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت شما دوستان عزیز، همراهان خوب کانال اخبار سوریه. امیدوارم خوب و خوش و خرم باشید و هر کجا هستید سالم و تندرست در پناه حضرت دوست روزگار رو بگذرونید و از اینکه کانال اخبار سوریه رو دنبال میکنید، ما رو همراهی میکنید، بسیار سپاسگزارم و انشالله که خداوند به همه شما توفیق سلامتی به طول عمر با عزت بده. عرضم به حضورتون گزارشی رو در مورد تحولات میدانی در شمال فلسطین اشغالی و جنوب لبنان و درگیری ها میان مقاومت اسلامی لبنان و ارتش اشغالگر صهیونیست خدمتون ارائه کردم. قول دادم که بخش دوم اون رو هم اینجا براتون بگم و موارد و مطالبی رو مطرح کنم. در بخش اول مقدماتی گفتیم و مسائل رو مطرح کردیم. انشاءالله در این بخش هم ادامه اون رو حتما خواهید شنید و از اینکه کانال اخبار سوریه رو در یوتیوب هم دنبال میکنید و به دوستانتون هم معرفی میکنید، خب سپاسگزارم، ممنونم. من وظیفم اینه که به نیابت از تیمی که در حال کار در مورد تحولات منطقه و تیمی که دارن تدوین میکنن اینه که هر روز بیام و در هر فرصتی این رو یادآوری بشم و تاکید کنم که دوستان حتما به این کانال ما هم بپیوندن. عرضم به حضور شما پس از 7 اکتبر و شروع نبردها در سرزمین‌های اشغالی روز 8 اکتبر یا 16 مهر ماه، مقاومت اسلامی لبنان هم وارد عمل شد و از مزار شبا درگیری ها شروع شد و به مدت 45 روز این درگیری ها با 299 عملیات مختلف تداوم داشت که در بعضی روزها 17 عملیات، بعضی روزها 3 تا 4 عملیات به اون تناسبی که دشمن صهیونیستی واکنششون میداد انجام میگرفت. اما از روز 8 اکتبر تا زمانی که آتش بس در صبح روز 24 نوامبر به اجرا در اومد، ماهیت دفاعی استقرار نظامیان صهیونیست در مرز لبنان حفظ شد و فرماندهان ارتش عبری دستور داده بودند در هر حوزه نیروهاشون زمینی، دریایی و هوایی که اجازه ندند نیروهای مقاومت به جلیل حمله کنند و این خط قرمزی بود که اونها تعیین کرده بودند و چند روز پس از درگیری ها با آوردن نیروهای پدافندی پیاده و تجهیزات زرعی، اطلاعاتی و امکانات دیگه و حتی گسیل توپخانه به مناطق مرزی سعی کردند موضع مرزی خودشون رو تقویت کنند. یعنی در مرحله اول تلاششون این بود که اجازه ندن مقاومت از مرز عبور کنه و در روزهای بعد اومدن یک سری اقداماتی کردن که در ادامه خدمتتون میگم ماهیتش چی بود. در روزهای اول جنگ اینها اومدن و نیروهای زبدهشون رو که در شمال بود رو به غزه منتقل کردند و نیروهای ذخیره رو به مرز لبنان آوردند. یعنی این اتفاق بود که افتاده بود، چرا که اینها باور میکردن اگر درگیری قرار صورت بگیره در شمال هست و نه در غزه و بنابراین خیلی زور زدن و تلاش کردن که تا جایی که میتونند نیروهای نخبه رو به غزه بفرستن تا برخلاف اون چیزی که دوست داشتن اول تومار ساکنان غزه رو به قول خود رو در هم بپیچن و بعد بیان به سراغ مقاومت لبنان. اما با توجه به نوع واکنش مقاومت و استقرار یگانهای فرزیده مقاومت در مرز، اونها به این نتیجه رسیدن که باید منطقه رو تقویت کنن. بنابراین در هر 42 نقطه که ایستگاه دیدبانی داشتن و در هر 42 نقطه‌ای که نقاط شنود و راداریشون بود، به موازات اون اومدن یک گروهان نیروی رزمی رو در مناطق پیرامونی اون مستقر کردن. آماری که مقاومت داره و آماری که مقاومت منتشر کرده بود اینجوری بود که میگفتن تقریباً در تمام مراکز تقریباً 200 گانه‌ای که رژیم صهیونیستی تا عمق 10 کیلومتری در شمال فلسطین اشغالی داره، یعنی جلیل غربی، جلیل شرقی و جلیل مرکزی، 51,000 نفر نیروی نظامی مستقر کرده، یعنی نیروی پیاده، فقط نیروی پیاده در قالب 3 لشکر نظامی. خب
دشمن اومد و در این ماجرا 3 خط دفاعی برای خودش متصور شد و هر خط دفاعی رو هم تلاش کرد که با آرایش جدید نیرو تقویت کنه و اونها رو به نوعی به حالت پدافندی و حتی آفندی در بیاره. عرض کردم دشمن در لبنان در ابتدا یک نگاه آفندی داشت، ولی بعد از این که متوجه شد که باید سراغ غزه بره، نگاهش در شمال پدافندی شد و 3 خط پدافندی رو تشکیل داد، یعنی یک خط سلایه رو تشکیل داد. خط اول پدافندی دشمن در عمق در تقریبا باید بگیم لبه مرز بود، شامل اون شهرک‌های صهیونیستی بود که در لبه مرز قرار داشتن و فاصله تقریبا بگیم 100 تا مثلا 200-300 متری مرز بودن. این خط دفاعی خط اول بود که دشمن تلاش کرد که اونها رو با نیروهای خیلی زبده و آموزش دیده و با هوش خودش به نوعی تقویت کنه و همین نیروها بودن که بیشترین آسیب رو در طول 45 روز اول درگیری خوردن، چرا که در برد موشک‌های ضد زره مقاومت بودن و مقاومت هم با دقت و حوصله تمام اینا رو هدف قرار میداد. خط دوم برمیگشت به شهرک‌هایی که در عمق 2 کیلومتری بودند و این نیروها باز هم بخشی از همون نیروهای زبده بودند که باید اگر مقاومت احیانا قصد میکرد که از مرز عبور کنه و وارد شهرک‌ها بشه، بتونند وضعیت رو کنترل کنن و اون رو مدیریت کنن تا اینکه بشه مقابله جدی رو در خط سوم که در شهرک‌های با عمق 7 کیلومتر قرار داشتند اون رو ازش دفاع کنن. خط سوم هم بنابراین شد در عمق 7 کیلومتری. در خط اول اومد و تکیه‌اش بر تجهیزات فنی بود، دوربین‌های حرارتی بود که شبان روز کار می‌کردند، سیستم‌های راداری که میتونستند هم نیرو هم تجهیزات هم ارزم به حضور شما توپخانه رو رصد کنند و سیستمی از دستگاه‌های مختلف، یعنی اون تجهیزاتی که خودتون میدونید شنود بودند، رصد بودند، اخلالگر بودند، ارزم به حضور شما هدایت بودند و تجهیزات مختلفی که همه اینها حضور داشتند و در ادامه اینها با پهپادها و سیستم‌های کامل فرماندهی و کنترل مدیریت می‌شدند. یعنی یک سیستم کامل نظامی و یک خط کامل دفاعی با تمام تجهیزات رو دشمن قرار داد و همه اینها در کنار اون دیوار هوشمندی که مانند غزه در شمال فلسطین اشغالی هم مستقر شده بود پنهان شده بودند. بنابراین دشمن بسیار امیدوار به این دیواره دفاعی بود که فرو نریزه، از بین نره و این 50,000 نفر نیرو بتونن در برابر هر حمله مقاومت از خودشون دفاع کنند. تکیه دشمن به تجهیزات شنود و رصد و تجهیزات فنیش خیلی زیاد بود و در حالی که مقاومت تلاش میکرد این تجهیزات رو از کار بندازه، دشمن هم تلاش میکرد به صورت روزانه اینها رو وارد خدمت کنه. یک رقابتی بین انهدام و بازسازی و جایگزینی بین مقاومت و دشمن وجود داشت. اون جایی که مقاومت دستش میرسید لنز دوربین ها رو با تک تیراندازهای خودش هدف قرار میداد، جایی که مثلا خارج از برد تک تیرانداز بود اونها را با موشک‌های ضد زره شلیک میکرد و میزد، جایی که از برد موشک‌های ضد زره مثلا دورتر بود، مثلا پشت یک استحکاماتی بود، اونها را با راکت‌های سنگین برکان هدف قرار میداد، جایی که مثلا نیاز بود که به شکل انبوه‌تری هدف قرار بگیره اینها رو با خمپاره 120 یا کاتیوشا مینی کاتیوشا هدف قرار میداد و دشمن آروم آروم متوجه شد که فعالیت در خط صفر مرزی یعنی در خط اول یکم براش مشکله، بنابراین تجهیزات خودش رو به عقب‌تر برد و یک تیم لوجستیک کامل رو برای بازسازی هر یک از تجهیزات راهبردی و مهمی که انهدام می شدن تخصیص داد که در 1-2 نوبت این تیم لوجستیکی هم هدف قرار گرفت.
یعنی اون موقع که این تیم لوجستیکی در دووو هدف قرار گرفت، یعنی شما اگه برید توی کانال سرچ کنید دووو و میبینید اون تیم لوجستیکی اومده بود اونجا رو بازسازی کنه و خبره‌ترین مهندسای صهیونیستی بودن که اومده بودن جایگزین کنند طرح‌های ایده‌های جایگزین و خودش رو که ما چیکار کنیم که بتونیم همچنان اشراف داشته باشیم بدون حضور نیرو. اینا رو که هدف قرار دادند، دشمن اومد رفت سراغ جرثقیل‌ها و اونجا بود که جرثقیل‌ها هم هدف قرار گرفتن و منهدم شدن و دشمن عملاً کوره‌کر شد. بنابراین در جنگ اطلاعاتی میان مقاومت و دشمن جهت نابودی و انهدام تجهیزات شنود و رصد و اخلال که تا عمق لبنان، تا اون حتی بعضیاشون تا مرزهای ترکیه رو پوشش میدادن، تا عمق خاک سوریه و یکی از دوستان میگفت حتی تا مرز عراق و سوریه رو هم اون برخیاشون که در مرتفعات بودن پوشش میدادن، ضربه سنگینی به دشمن زد و دشمن نتونست اینها رو مدیریت کنه و در ادامه خدمتتون میگم که چجوری متوسل شد و این تجهیزات در روزهای اول چه تلفات و خسارت‌هایی به مقاومت وارد کرد. اما هدف اصلی مقاومت تخلیه شرکای مرزی بود، یعنی این ضربه‌ای بود که می‌خواست به دشمن وارد کنه و دشمن به این نتیجه برسه که در 75مین سالی که این مناطق رو اشغال کرده و ساکنان اصلی اون رو فراری داده و به هر حال از این ور و اونور آدم جمع کرده اونجا مستقر کرده، نمیتونه اینجا مستقر بشه. حملات مقاومت هرچند در ابتدا متمرکز بود بر اون مراکز نظامی دشمن، اما ذات اسرائیلیا اینجوریه که صهیونیست‌ها ذاتشون اینجوریه که اگر شما مثلا در پاسگاه نظامی رو بزنید، اونا میان در خونه شما رو میزنن. شما اگه ساختمون پاسگاه نظامی رو بزنید، اونا میان خونه شهروندان رو هدف قرار میدن. و این تفکر اشتباهی که در طول این سالها به اینا خیلی ضربه زده و فکر میکنن اگر مثلا شهروندان رو هدف قرار بدن، مردم عادی رو هدف قرار بدن، فشار به مثلا حزب الله میاد، دولت فشار میاره، مثلا مخالفان مقاومت فشار میارن. همون کاری که در غزه میکنن، میگن ما اینقدر فلسطینی میکشیم که بالاخره فلسطینی ها باشن بگن حماس آقا ول کن برو بسه. و این تفکر اشتباه ناشی از عدم شناخت و ناشی از عدم اشراف روی مسائل و موضوعات ایدئولوژیک و شناختی باعث شده که رژیم صهیونیستی مدام مثل یک چی بهش میگن دوز ناشی که به کادون بزنه، در این سالها مدام به کادون زده و فرماندهان نظامی دشمن تصمیم به تخلیه اجباری این شهرک نشینان گرفت و شهرک‌های بزرگی با هم مانند کریات شمونه هم تخلیه شد و گفته میشه که حدود 70,000 شهرک نشین در 43 شهرک مهاجر نشین تخلیه شدند و دشمن هم به تلافی اون سعی کرد همین اقدام رو در یک محدوده 2 تا 9 کیلومتری در لبنان انجام بده و اونجا رو بگه آقا منطقه بسته نظامی هست و به مردم لبنان هم فشار وارد کنه که یک اقدام تلافی جویانه انجام بده. خب بعد از این که در جنوب لبنان ناکام موند، اما مقاومت در شمال فلسطین تونست این معادله رو بر دشمن تحمیل کنه، دشمن رفت از سراغ یک گزینه دیگر و سعی کرد به یک شکل دیگه این موضوع رو عملیاتی کنه و از اون استفاده کنه. تخلیه شهرک‌ها در شمال فلسطین اشغالی حداقل به صهیونیست‌ها این فرصت رو داد که به یک نوعی از نفوذ نیروهای مقاومت به شمال فلسطین اشغالی جلوگیری کنند. اونها امیدوار بودند با کنترل جاده‌های بین شهرک‌ها، با کنترل رفت آمدها، با کنترل جمعیت و سایر مسائل، اگر یک تیمی از مقاومت بخوان وارد بشن و وارد یک شهرک بشن و بین جمعیت گم بشن، جلوی اونها را بگیره. خب به همین دلیل در این فاصله و در این عمق 7 کیلومتری اینها اومدن و خودشون هم از خودروهای شخصی استفاده کردن. به جای اینکه از خودروی زرهی استفاده کنن، مثلا کلاه سر مقاومت بذارن که بعد این خودروی شخصی هست و
غیر نظامی و غیر نظامی محسوب میشه و از این خودرو استفاده کرده که در چند نوبت مقاومت این خودرو هم را هدف قرار داد و منهدم کرد و خود فرماندهی دشمن هم مخفی شد، نیروهاشون هم مخفی شدن و با استفاده از توپخانه به صورت روزانه میانگین بین 300 تا 400 گلوله توپ، بعضی روزا 200 بعضی روزا 500، ولی به 300 تا 400 گلوله توپ رو روزانه به سمت مناطق جنوبی شلیک میکرد، با خمپاره شلیک میکرد، با پهپاد میزد، با مسلسل سنگین این مناطق رو هدف قرار میداد و به یک نوعی با آتش زدن این پوشش گیاهی جنوب لبنان تلاش میکرد که مانع از ورود احتمالی رزمندگان مقاومت بشه و مانع از نفوذ اونها بشه. یعنی خودش که مخفی شده بود، جرئت نمی‌کرد خودش رو نشون بده، امیدوار بود با زدن فاصله 1 کیلومتر تا 2 کیلومتری مرز با توپخانه و اون جایی که مثلا گمان می‌کرد ممکنه نیروهای مقاومت حضور داشته باشند، به خصوص اون مناطق مقابل تأسیسات و اون ایستگاه‌های رصد و جاسوسی و شنود و جنگ الکترونیکش در اون مناطق 42 گانه، همه این مناطق رو روزانه به انواع مختلف و شکل‌های مختلف هدف قرار میداد تا به باور باطل خودش مانع از شلیک و انهدام تجهیزاتش توسط تیم‌های مختلف رزمندهی بشه که در این جنگل‌ها و در این صخره‌ها مستقر شدن و هر از چندگاهی میتونن با موشک‌های کورنت ای تا عمق 6-7 کیلومتری شمال سرزمین‌های اشغالی رو هم منهدم کنن و آسیب جدی به این تجهیزات پیش از این وارد کرده بودند. من در اینجا میخوام به یک نکته رو اشاره کنم که تا الان شاید خیلی ها شنیدید و خیلی هم متوجه شدید ولی هنوز کسی باور نکرده. هنوز خیلی ها باور میکنن که مثلا در ایران یا در لبنان خیلی ها از ساعت عملیات، زمان عملیات و شکل عملیات مثلا خبر داشتن. اما من اینجا به عنوان کسی که ارتباطاتی دارم، دوستانی دارم و پرسیدم، واقعا خدمتتون میگم به همون میزانی که دشمن در 15 مهر ماه 7 اکتبر غافلگیر شد، خود ماها و خود محور مقاومت و خود سید حسن نصرالله هم غافلگیر شد و این عنصر غافلگیری که همونجوری که برای دشمن برداشته شده بود باعث شد که برای ما هم محور مقاومت و خود حزب الله هم برداشته بشه و برداشته شدن عنصر غافلگیری خیلی از اون عناصر طرح‌ریزی شده و برنامه‌ریزی شده خود به خود از حیز انتفاع ساقط میشن و از انجام خودش باز میمونن و شما نمیتونید اون رو انجام بدید. بنابراین با از دست رفتن عنصر غافلگیری بر اساس اون چیزی که رزمندگان مقاومت در طول هفته‌های گذشته گفتن، اونها رو به سمت طرح‌ها و عملیات‌هایی برد، به صورت اون پروژه‌ای برد که تا الان حتی روش برنامه‌ریزی نکرده بودن. مثلا در هر عملیاتی که قرار بوده مقاومت انجام بده اینجوری نبوده که مقاومت بشینه این 42 تا ایستگاه شنود و راداری رو هدف قرار بده. داستان بر این بوده که اینها تصرف میشن، یعنی در یک عملیات غافلگیرانه که مقاومت براش تمرین کرده بوده نفوذ تا عمق 10 کیلومتری وجود داشته. نه اینکه شما در داخل خود لبنان وایسید به تبادل آتش با دشمن بپردازید. این در طرح‌های کران مقاومت وجود نداشت، ولی خیلی زود مقاومت با اون الگوی رفتاری جدیدی که بر میدان نبرد حاکم شده بود خودشو منطبق کرد، تونست زمام عبور رو به دست بگیره، تونست صحنه رو مدیریت کنه و اندازه جایی که دقیقاً از 8 اکتبر به دلیل مشغله رزمندگان در غزه که خودشون باید منطقه اون میدان نبرد و خودشون رو کنترل هدایت می‌کردند، اتاق عملیات زاهیه فعال شد و فرماندهانی از تمام اعضای محور مقاومت به عنوان عناصر ارتباطی اونجا حضور داشتن و شروع کردن به تبادل اطلاعات و دیتا و در این ضمن خود مقاومت هم شروع کرد به کار کردن. مهمترین نکته این بود که مقاومت از ارعاب‌های مکرر و پیاپی دشمن نترسید. قبلا خدمتتون عرض کرده بودم که وزیر جنگ و نخست وزیر رو نمیدونم فرمانده ارتش و این و اون اومده بودن هی میگفتن ما بیروت رو هم مثل غزه میکنیم و بیروت هم مثلا نمیدونم اینجا میکنیم، نابود میکنیم، میکشیم، فلان میکنیم. اما در تمام 45 روزی که نبرد ادامه داشت دشمن یک بار
جرأت کرد و دامنه درگیری رو به عمق 40 کیلومتری خاک لبنان برد و در منطقه زهرانی یک ون متعلق به کشاورزان لبنانی که در این باغات موز کار میکردن هدف قرار داد. همون باعث شد یک پهپاد انتحاری مقاومت در عمق، یعنی در جنوب حیفا، یک خودروی شهرک نشینان رو هدف قرار بده و منهدم کنه. یعنی در همون عمق، و هرچند که اون خودرویی که هدف قرار گرفته بود در زهرانی تلفاتش 1/4 تلفاتی بود که به صهیونیست‌ها در اون حمله به جنوب حیفا وارد شد و البته مقاومت در این مورد حرفی نزد. صهیونیست‌ها هم اون رو کلا سانسور خبری کردن و اصلا اعلام نکردن همچین اتفاقی افتاده. ولی بعد از این حمله دشمن متوجه شد که اگه بخواد بازی رو به اون شکلی که فکر میکنه و به اون شکلی که احساس میکنه گسترش بده، حریف مقاومت نمیشه. بنابراین تمام تلاش رو کرد که حداقل در شرایط فعلی مدیریت میدان رو انجام بده، چرا که آمریکایی‌ها هم مدام بهش میگفتن ما قدرت ورود به نبرد با لبنان را نداریم و شما هم نمیتونید این کارو کنید. این علیرغم ادعایی بود که مدام گالانت و نتانیاهو و هالوی و نمیدونم اسموتریچ و غیر از ذالکشون مطرح میکردن و این ورور رسانه‌هاشون هر روز اولدرام بولدرام میکردن که ما میتونیم حمله کنیم، ما میتونیم بکشیم، ما میتونیم بزنیم، ما میتونیم نابود کنیم، ولی عملا هیچ کاری رو نمیتونستن از پیش ببرن، چرا که مشخص شده بود که با وجود استقرار 50,000 نفر نظامی و قرار گرفتن چیز بوده 100,000 نفر نیروی ذخیره پشت سر اینها در پایگاهاشون و درگیر کردن حداقل بین 150 تا 200 فروند جنگنده صهیونیست‌ها برای اینکه یهویی اگر در جنوب لبنان اتفاقی افتاده بود نمیخواد چیکار کنن و سرگرم شدن 50% از توان توپخانه‌ای و زرهی ارتش رژیم صهیونیستی به شمال و مسئله مقاومت، اونها این جرأت و جسارت رو ندارن که مثلا بیان و بیروت رو بزنن و بیروت رو مثلا مثل غزه کنن، چون که میدونستن اگر بخوان این کار رو کنن مقاومت هم دست بسته نیست و همین جوری که 70,000 نفر از شهرک نشینان رو در شمال فلسطین اشغالی فراری داد، این قابلیت رو داره که تل‌آویو رو هم هدف قرار بده، چرا که در تمام طول نبرد پهپادهای انتحاری و موشک‌های مقاومت به خیلی راحت و خیلی آسون به اهدافشون اصابت می‌کردن و اینجوری نبود که مانند موشک‌های دستسازی باشه که مقاومت فلسطین در غزه شلیک میکنه و گاهی اوقات به لحاظ سرعت و به لحاظ ارتفاع و به خیلی از پارامترهای دیگه ممکنه علالقاعده با مشکلاتی برخورد کنند و توسط سامانه‌های پدافندی دشمن رهگیری و هدف قرار می‌گرفتن. اما اینجا کل ماجرا بسیار متفاوت بود و فرق می‌کرد و دشمن روی این موضوع خودش به این نتیجه تقریباً در طول هفته دوم درگیری‌ها رسید. در راستای این تهدیدهای دشمن، اونها آمریکایی‌ها حتی خب ناو و هواپیما رو برآوردن، ناوگان آوردن، نیروی رزمی در سرزمین‌های اشغالی مستقر کردن، اما همه اینها با پاسخ‌های محکم و اظهار نظر سید حسن نصرالله مبنی بر اینکه ما تمام ناوگان دریایی شما را هم زیر نظر داریم و براش پاسخ فراهم کردیم و پهپادهای مقاومت که از همون روز اول بر فراز این ناوگان در شرق مدیترانه پرواز کرد و اونها را شناسایی کرد و ناچارشون کرد صدهای کیلومتر عقب‌تر برن، اونها را این طرح خنثی کردن. اما یک سوالی مطرح میشه که چرا در روزهای اول تلفات مقاومت مثلا زیاد بود و هر چی که زمان گذشت این تلفات کمتر شد و چرا گاهی اوقات مثلا یهو 5-6 نفر با هم از رزمندگان مقاومت شهید میشدن. من قبل از اینکه به این مسئله اشاره کنم باید به این نکته تأکید داشته باشم که مقاومت اجازه نداد دشمن شروط خودش رو بر میدان نبرد تعمیل کنه. صهیونیست‌ها بر این اعتقاد بودن که ما میتونیم درگیری رو در همون مزارع شبعا محدود کنیم و این گسترش پیدا نکنه. اما اون همون خوی تجاوزگری و خوی مثلا خودپسندی و خود بزرگبینیشون باعث شد که درگیری خیلی زود گسترش پیدا کنه. اونها فکر میکردن که با تکیه بر نیروهای یونیفیل میتونن حزب الله را محدود کنن، اما مشخص شد که در هر جنگی اینجوری نیست که طرف مقابل دست بسته بمونه و حزب الله اومد و به شکل خیلی عملیاتی سریع تمام جبهه‌ها رو فعال کرد و نیروهای یونیفیل عملاً چند گام از مرز فاصله گرفتن و در چند نوبت هم که
صهیونیست‌ها عمدن این نیروها را هدف قرار دادن، باعث شد که اونها دیگه به هیچ عنوان مداخله نکنن. بنابراین مقاومت اون اراده خودش مبنی بر گسترش میدان رو به دشمن تحمیل کرد و این باعث شد که هرچه زمان گذشت و هرچه بر دامنه جنگ افزوده شد، دشمن نتونه سیاست‌های اصلی خودش مبنی بر تحت فشار قرار دادن مقاومت برای وادار کردنش جهت عقب نشینی و خودداری از هدف قرار دادن تأسیساتش رو به نتیجه برسونه. دلیل این مسئله چی بود؟ دلیل مسئله این بود که در همون روزهای اول مقاومت دید خب داره خیلی شهید میده و بعد خیلی زود که بررسی عرض کردم این نوع عملیات و این نوع جنگ خود مقاومت رو غافلگیر کرده بود و اصلا مقاومت انتظار نداشت بخواد به این شکل و به این شیوه به جنگی در داخل لبنان وایسه، از مرز عبور نکنه و با دشمن در اون طرف مرز مبارزه کنه. دشمنی که برتری هوایی داره، به لحاظ پهپادی قدرتمندتره، به لحاظ توپخانه‌ای قدرتمندتره، به لحاظ مثلا امکانات ماهواره‌ای و کمک ناتو که روزانه ده‌ها پرواز شناسایی در مدیترانه انجام میدادند برتری با اونه و باید با تمام این ویژگی‌ها و تمام این مسائل و موارد دست و پنجه نرم می‌کرد. خب مقاومت متوجه شد یک ترکیبی بین این ایستگاه‌ها و تأسیسات شنود و رصد و رهگیری و اخلال با توپخانه و با پهپادها و جنگنده ها وجود داره و اینها یک جنگ ترکیبی رو انجام میدن، یکی شناسایی میکنه، یکی نقطه گذاری میکنه و یکی هدف قرار میده. خیلی سریع مقاومت برای اینکه تمرکز دشمن رو به هم بزنه اومد و خطوط ارتباطی و اون تأسیساتی که اون اگر دقت کرده باشید در روزهای اول درگیری روی این دکل‌های مخابراتی و روی این دکل‌ها در این تأسیسات اون آنتن‌های هدف قرار می‌گرفت که وظیفه رله ارتباطی بین پایگاه‌ها و با پهپادها رو بر عهده داشتند. یعنی ارتباط پایگاه با پهپاد مقاومت قطع کرد و ارتباط پایگاه با پایگاه رو هم قطع کرد و در ادامه در یکی دو نوبت اومد توپخانه اینها رو هم هدف قرار داد و در مرحله بعد اومد و یگانهای زرهی و پیاده اینها رو هم در مناطق مختلف هدف قرار داد و به این ترتیب قدرت دید و اشراف اونها دشمن رو ازش گرفت. گام بعدی که برداشت و اصلا مقاومت دوست داشت در این مرحله و در این جنگ اون رو انجام بده، رونمایی از توان پدافندیش بود. در چندین نوبت مقاومت به سمت پهپادها و بالگردهای دشمن شلیک کرد که خب ویدیوهای کمی ازش منتشر شد و دشمن هم خیلی کم در این مورد اعتراف کرد، ولی حداقل 2 تا 3 فروند پهپاد هرمس 450 و 1-2 فروند پهپاد دیگه دشمن سرنگون شدند و با شلیک به سمت جنگنده ها و بالگردها عملا دشمن به این نتیجه رسید که اگر بخواد در جنوب لبنان وارد درگیری و جنگ بشه و مقاومت بخواد از توان پدافندی خودش به رونمایی بهره برداری کنه، اون ضربه خیلی سنگینی رو خواهد دید و نمیتونه جنگ رو تا آخر ادامه بده. موضوعی که خیلی به نظر من مهم بود و مقاومت در این مسئله، من اینجا اینو اولین بار میگم، خیلی شهید داد، حضور عناصر دشمن بود، جاسوسایی که دشمن در منطقه داشت، به ویژه این جاسوس ها شامل این آواره‌های سوری بودند که مثل نقل و نبا در جنوب لبنان ریخته بودند و این پسر محمد رد رئیس فراکسیون الوفا بالمقاومه درست توسط این همین آوارهای سوری لو داده شد و اونها بودن که جای اینها رو لو دادن و گفتن یک تیم از بچهای مقاومت وارد این خونه شدن و اون خونه توسط پهپادها هدف قرار گرفت و 5-6 نفر از بچهای مقاومت اونجا شهید شدن. من نمیدونم حالا تیم اطلاعاتی و عملیاتی مقاومت برای مقابله و پیشگیری از این مسئله چه راهکاری رو در پیش میگیرن، اما میدونم که در این زمینه باید یک فکری کرد و از
تردد اینها در جنوب لبنان جلوگیری کرد و دشمن خیلی روی این عنصر حساب میکنه، همینجوری که در برخی مناطق دیگه هم این کارها رو میکنن. با همه این اوصاف این تقریبا چیزی بود که من میتونستم به صورت خلاصه در مورد درگیری ها در لبنان و فلسطین اشغالی بین مقاومت و دشمن صهیونیستی خدمتتون بگم. یعنی تا یک سری مواردی هست که اگر می‌بینید من سکوت میکنم جهت این بود که نگم اینها رو، خب چون که تا اینجا چیزهایی هست که اجازه هست و میشه منتشر کرد و میشه گفت، اما موضوع مهم تلفات بسیار سنگینی بود که دشمن تحمل کرد و این تلفات نسبت به جنگ 33 روزه که یک نبرد تمام عیاری بود و حالا برخی میگن شدتش از این بیشتر بوده، برخی میگن کمتر بوده، ولی خب دشمن صهیونیستی در جنگ 33 روزه کل لبنان رو شخم زد، ولی در اینجا حتی برای حمله به یک خونه هم میدونست با واکنش روبرو میشه. بنابراین خیلی محدود بود و این روی اعصاب اسرائیلی‌ها میرفت که به اینقدر محدود هستن و اینقدر ناکام و شکست خورده هستن که نمیتونن هر اقدامی که دوست دارن انجام بدن. بنابراین میزان تلفاتی که مقاومت از دشمن گرفت بسیار بیشتر از جنگ 33 روزه بود، در حالی که شهدایی که مقاومت داد بسیار کمتر از جنگ 33 روزه بود. یعنی جنگ 33 روز نبرد بود، اینجا ما شاهد 45 روز نبرد بودیم. یعنی تا این لحظه‌ای که من دارم با شما این گزارش میدم 90 نفر از رزمنده‌های مقاومت در حملات مختلف در درگیری‌های مختلف به شهادت رسیدن، در حالی که دشمن بیش از این کشته داده، بیش از این زخمی داده، ولی برای اعتراف کردن به اون باید منتظر زمان بود و دید که چه اتفاقی میفته. این در مجموع اون مواردی بود که گفتم خدمت شما بگم، شما هم در جریان باشید. حالا خواستید استفاده کنید، خواستید بدونید، خواستید تحلیل کنید، هر کاری خواستید میتونید انجام بدید. انشالله که ما رو هم دعا میکنید، برای رزمندگان هم دعا میکنید و خداوند انشالله همیشه پشت و پناه شما باشه، خداوند حافظ و یاور شما باشه. از اینکه به ما هم کمک میکنید سپاسگزارم. این کانال متعلق به خود شما هست و منم که دارم کار میکنم در واقع دارم فرمان شما رو میبرم، دارم کار شما رو پیش میبرم و وظیفه‌ای که بر آدم هست رو انجام میدم. شما دقت کنید که مثلا همین دو گزارشی که من خدمت شما ارائه کردم چقدر فقط وقت صرف جمع کردن دیتاهاش برده، تماسش گرفتم و چقدر وقت گذاشتم تا اینا رو خط به خط نوشتم و تدوین کردم. انشالله یک سری خبرها و گزارش‌های ویژه نظامی در مورد تحولات رزمی بین ارتش رژیم اسرائیل و مقاومت فلسطین دارم که این بی‌نظیر هست و من فکر نکنم نه تنها در ایران، شاید در خود منطقه هم کمتر کسی بهش دسترسی پیدا کرده باشه. من با لطف همکاری برخی از دوستان خوبم به اینها دسترسی پیدا کردم، به این اطلاعات و دیتاها و به این ارزیابی‌ها و راهبردها و تحلیل‌ها دسترسی پیدا کردم که حتما اینها رو خدمت شما منتشر می‌کنم. اگر صدای ضبط شده این کیفیت نداره ببخشید، من امکاناتی ندارم. من امکاناتم در حد یک میکروفونی هست که با کمک‌های خود شما خریدم و یک گوشی تلفنی که به اینو بهش وصل می‌کنم و در یک اتاق میشینم و این مسائل رو ضبط می‌کنم. من هیچ امکاناتی ندارم و هر چیزی از یک گوشی است و یک کامپیوتر است که تقریبا تاریخ مصرفش هم گذشته و من باید این کامپیوترم بعد از 7 سال یک آل این وان باید عوضش کنم، ولی خب زورم نمیرسه عوض کنم و به خاطر همین تلاش میکنم اون چیزی که حق شماست، لایق شماست و شما میتونید ازش استفاده کنید رو بدون هیچ چشم داشتی، بدون هیچ بخلی خدمتتون بگم و در ارائه اطلاعات به شما هیچ کم و کسری نذارم، هیچ خباثتی به قول بچه‌ها به خرج ندم و آنچه که میدانم رو منتقل کنم و اون چیزی هم که میدانم منتقل نمیشه خب خودتون میدونید دیگه، اینها غیر قابل گفتن هست و غیر قابل ارائه کردن هست. انشالله فرصتی بشه و همه اینها در آینده گفته بشه که مثلا اون سامانه پدافندی که مقاومت استفاده میکنه چیه، چجوری استفاده میشه، چرا دشمن نمیتونه اینها رو بزنه علی رغم اینکه ادعا میکنه میزنه و اون سامانه های جنگال شنود مقاومت جوری کار میکنن، جوری ارتباط میگیرن. اینا همش مسائل و مواردی هست که
وجود داره و هستش و خب هم من میدونم هم برخی دیگه از دوستان دیگه ای که دستشون در کاره میدونیم، ولی نمیشه گفت و اینها همه نیاز به فرصت و زمان داره که انشالله بعد از پایان جنگ و پیروزی مقاومت حتما بهش اشاره کنیم و بهش بگیم. کانال اخبار سوریه رو در یوتیوب هم حتما دنبال کنید، حتما اگر اکانت گوگل دارید، جیمیل دارید حتما دنبال کنید، اندرویدی هستید حتما دنبال کنید، باز هم ما رو دعا کنید، باز هم برای رزمندگان اسلام و مقاومت دعا کنید. وقت همه شما بخیر و خدا نگهدارتون.